ساختمان شفاخانه جمهوریت تخریب شوه، این بخشای از این چطور میشه و این مردم ما کجا سرگردان، این مریضای خود به کجا ببرن. یعنی اگر قرار باشه گردهشان تبدیل شوه، باز چگونه از اینجا برشان داده میشه؟ چه رقم بیشتر گفتید؟ بخش ایمودیالیز است، بخش ایماتولوژی است، دیگه جراحی اعصاب است. حالی این دیگه کسا که مریض میشه خصوصی دکتر که مریض میشه او رو کی تداوی میکنه کی؟ یا تا هفته 2-3 دفعه یک مریض، حتی اینطور مریض هست هر روز دیالیز میشه. چند روز است که در شفاخانه است؟ شفاخانه 2 سال میشه. 2 سال؟ 2 سال ها. به نام خداوند یکتا. سلام وطندارای عزیز، وقت هم شما بخیر باشه. خوشحال هستم که در یک گزارش متفاوت در خدمت شما هستم. 2 روز قبل وزارت صحت عامه افغانستان یک مراسم داشت، به خاطر همین مراسم افتتاح کرد به خاطر بازسازی و نوسازی و ریفرم جدید شفاخانه ملی تخصصی جمهوریت. این مراسم که افتتاح شد، یک سلسله گپ‌ها و تشویش‌ها پیدا شد که این اصلاحات چی است، این ریفرم چی است، این بازسازی و نوسازی چی است. در صفحات اجتماعی هم دست به دست شد که گویا ساختمان شفاخانه جمهوریت تخریب میشه، بخشایش انتقال دادن به شفاخانه‌های شخصی، یعنی 1001 رقم تشویش در قسمت شفاخانه جمهوریت پیدا شده در ذهن‌های همگی. شفاخانه تخصصی ملی تخصصی جمهوریت یکی از شفاخانه‌های خیلی قدیمی و مشهور و مطرح در سطح افغانستان و پایتخت است. شفاخانه دولتی که چندین بخش‌ها داره، البته توسط چینایی ها یا چینی ها بگویم ساخته شده. این شفاخانه 10 طبقه داره، بخشای خیلی زیاد داره. این شفاخانه یعنی یک شفاخانه است که تخصصی است واقعا. اما این ریفرم جدید و بازسازی و نوسازی چی است؟ فقط مشخصا آمدیم تا ای که تشویش‌های مردم ما در قسمت شفاخانه ملی تخصصی جمهوریت برطرف شود. بسیار تشکر از اینکه با ما هستین، گزارش ما را بیننده هستین. یکی از دکتر صاحبای خیلی سابقه در همین شفاخانه جمهوریت با ما هستن. در پهلوی از اینکه رئیس صاحب شفاخانه بنابر مسئولیتایی که داشتن، با نمایندگی از همونا دکتر صاحب هم ما صحبت میکنن و کسی که بسیار با تجربه هم هستن، یک دکتر صاحب بسیار لایق هم هستن. بیاین که می دکتر صاحب خود اول معرفی بکنم، ما خود زیاد قصه کردیم. دکتر صاحب وقتان بخیر باشه. تشکر، سلامت. اسم من منوچهر، تخلص من صمدی است و ما مسئول بخش انکولوژی شفاخانه جمهوریت بودیم. دیگه مد خدمت. خدا کمتان نکنه. چند سال است که در امی شفاخانه ایفای وظیفه میکنید؟ ما حدوداً مدت 15 سال است که در این شفاخانه ایفای وظیفه میکنیم. دیگه هدف اساسی ما این است که ارزی خدمات خوبتر و بهتر برای مریضا ما فراهم بسازیم.
دیگه شب و روز تلاش میکنیم تا بتانیم که کمک های بیشتر و خوبتر بر مریضا ما انجام بدیم. بسیار تشکر. ما در اول گزارش متوجه شدیم که سال تاسیس شفاخانه جمهوریت 1354 گفته شده دکتر صاحب. دقیقاً چند سال میشه از همون درست است دیگه که اونجا نوشته است؟ چند سال میشه از این شفاخانه؟ چون یکی از شفاخانه خیلی مطرح در پایتخت است. بله، این شفاخانه بزرگتر در سطح کشور است و ما در اینجا بخشای مختلف داریم که عرضه خدمات میکنه و چشم امید تمام مردم افغانستان به می شفاخانه دوخته شده و حدوداً 350 بستر گنجایش داره و در ضمن از این شفاخانه بنا به مسائلی که بوده که از طریق کشور چین اعمار شد و در سال 2014 ای به بهره برداری قرار گرفت و افتتاح شد از طریق رئیس جمهور ازبق همون زمان. ولی بنا به بعض مسائل چون شفاخانه منتننس و سرویس و ایشان مشکلات داشت و خوشبختانه در سال 2016 فعالیت خود آغاز کرد و حدوداً 8 سال میشه که برای مریضا در سطح کشور عرضه خدمات صحی را فراهم میسازه و بخشای تخصصی که در این شفاخانه فعالیت میکنه از جمله بخش امراض سرطان است، بخش ایمودیالیز است، بخش ایماتولوژی است، دیگه جراحی اعصاب است، گوش و گلون است و جراحی عمومی، داخلی عمومی و دیپارتمنت نفرولوژی و سایر دیپارتمنت هایی که به شکل سوپر اسپیشالیتی در این شفاخانه ایفای وظیفه می نماید و بر مریضا عرضه خدمات می نماید و در ضمن از او ما شاهد از این هستیم که در طول یک هفته در حدود 6000 مریض در ازیجا برشان خدمات عرضه می شد که یک دستاورد بسیار بزرگ به سطح کشور است. بشک واقعا خوش میشیم سر اینما گپایی که هست دمی وطن ما که اینجا کم رسیست و اونجا کم رسیست بالاخره همین گپای خوبش هم خب باید گفته شود دیگه. دمو حسه که یک ذره گفته یگان تا دست ما بالاست امور خب باید یادآوری بکنیم. حالا خبر خوش دیگه دکتر صاحبی که همین 1-2 روز میشه که وزارت صحت عامه مراسم را افتتاح کرد به خاطر نوسازی و بازسازی، به خاطر ریفرم جدید. بیایم سری بازسازی و نوسازی صحبت بکنین، از این ریفرم جدید بگوین که تشویشام زیاد است که بخشا به کجا رفته، چگونه از بعض کسا میگه شاید ساختمان چپه شود دیگه اینجا تخریبش بکنن ساختمان شفاخانه جمهوریت که تشویشای مردم هم برطرف بسازه. سلامت بخیر باشی. بله ما شاهد ازی بودیم که ریفرم شفاخانه خوشبختانه از طریق وزارت صحت عامه افتتاح گردید و هدف اساسی از این است که ما چطور میتونیم که خدمات به شکل استاندارد و معیاری برای مریضا فراهم بسازیم و ما در صدد از این هستیم چطور میتونیم که جلوگیری بکنیم از یک تعداد مریضا که به خارج از کشور میره و خوشبختانه زمینه شرایط مهیا است که ما میتونیم امو خدماتی که در اینجا موجود نبوده قبلا ما واره فراهم بسازیم به شکل معیاری و استاندارد و جلوگیری شود از مریضا و مدت میار از این ریفرم حدوداً 6 ماه در بر میگیره که شفاخانه بازسازی و نوسازی میشه و در ضمن از ما شاهد از این خاط بودیم که متخصصین از خارج و داخل با یک ظرفیت بالاتر در اینجا جذب شود و بتانه که همین خدمات به شکل معیاری و درستتر برای مریضا انجام بده. یعنی در کل اصلاحات میاد. در کل اصلاحات میاد و ریفرم هم هدفش همی است و سایر دیپارتمنت های از شفاخانه جمهوریت به شفاخانه علی جنا انتقال یافته و همچنان بخش جراحی عصب ازی به شفاخانه جنا و به شفاخانه شیخ زاید انتقال شده و در پالی از او بخش سرطانای از این شفاخانه به شفاخانه صدری انتقال کرده و بعد از مدت 6 ماه ما دوباره همین بخشایی که در اینجا فعالیت میکنه و دوباره اینجا انتقال میشه و نگرانی مردم ما از این بابت مرفوع باشن. این گپ اساسی معلوم شد. مردم خیلی ها عزیز ما تشویش نکنین، بخشایی که رفته موقتی به شفاخانه‌های خصوصی انتقالش دادن چون اینجا همه چیز را بسازن
معیاری ساخته شود، یعنی این بخشا را که انتقال دادن به شفاخانه شخصی این موقتی است، یعنی دوباره پس به شفاخانه می وقتی که این اصلاحات میگن یعنی معیاری شود، اما خالیگاه هایش پر شود. دقیق خالیگاه ها پر شود و خدمات میاری شود و ما چطور میتونیم که از متخصصینی که خارج از کشور است او را جذب بکنیم در اینجا و ما بتونیم خدمات میاری و استاندارد مطابق به کشورهای خارجی فراهم بسازیم و هدف اساسی ای است که مریضایی که در اینمی شرایط قرار داره با بسیار مشکلات مثلا به کشورهای بیرونی به تداوی خود میرن و ما بتانیم جلوگیری بکنیم از رفتن از او به خارج از کشور. خیر ببینین موضوع دیگه ای که شفاخانه شخصی که بخشا رفته فعلا فعال است دکتر صاحب؟ فعلا عرضه خدمات صحی به شکل نرمال در 3 شفاخانه را که نام بردم در اوجا جریان داره. اما قسم رایگان دولتی به شکل رایگان است و مریضایی که قبلا به شفاخانه جمهوریت مراجعه میکردن حال میتونن که به او شفاخانه چون آدرسش ما از طریق وبسایت ها هم به شریک ساختیم از طریق وزارت صحت عامه و در خود بیلبورد شفاخانه جمهوریت و مریضا نگرانی ندارن. وقتی که من آدرس تغییر کرده میرن در اوجا همون متخصصینی را که ضرورت دارن مشکلات خود همراهشان شریک میسازه و برایشان هدایت لازم داده میشه. چند بخش فعلا مانده در شفاخانه جمهوریت؟ در شفاخانه جمهوریت به جز از بخش هیمودیالیز دیگه تمام دیپارتمنت های از انتقال یافته و او هم انقریب کارا در جریان است که این بخش هم انتقال شود و شفاخانه آماده ازی باشه که تیم انجینیری یاره بتانن که به شکل تمامی بخش همون نوآوری بله نوآوری و بازسازی که لازم است به خاطر سیستم تهویه برق نل تمام بخش‌های ساختمانی از این شفاخانه یک بازسازی شود که آماده پذیرش برای مریضا باشه به شکل استاندارد. ساختمان خود تخریب نمیشه؟ دلتان جمع شد؟ ساختمان هیچ تخریب نمیشه، صرف بازسازی میشه. بازسازیش این است که متاسفانه در این شفاخانه سیستم تهویه وجود نداره. یک دوم سیستم نلدوانی از این مشکلات داره، سیستم آب و برق از این مشکلات داره. تمام از این دوباره نوسازی میشه. وقتی که نوسازی شد آماده شد آیسته آیسته ما انتقالات پس دوباره آغاز میکنیم و شفاخانه را به شفاخانه نمونه در سطح کشور که بتونه جوابگو به نیازمندی های مردم باشه فراهم میشه. تشکر. شاید زیاد مصرف هم داشته باشه که وزارت صحت عامه دیگه بودجه را تخصیص داده باشه. وزارت صحت عامه امارت اسلامی افغانستان این بودجه را در اختیار شرکا و اشتباه نکنم دیگه ای باشه باز رقمش 4 میلیون نه میلیارد بود فکر کنم. حدوداً 380 میلیون افغانی بودجه بر از شفاخانه تخصیص داده شده. بسیار تشکر. ما دکتر صاحب یک چند قدم میزنیم. فضای شفاخانه بسیار آرام است. شما یک چند تصویر ببینید. این بیرونا با سرسبز است، مقبول است. جای حالا ببینین تصویرها را که باز وقت تغییر کرد بیایم که او وقت باز ببینیم 6 ماه بعد که چقدر تغییر آمده. میره با این دکتر صاحب. بسیار زیاد تشکر دکتر صاحب از اینکه برای ما وقت دادین. همراهتون یک دقیقه قصه کردیم و تشویش‌های مردم هم دور ساختین. اگه کدام گفتنی باقی مانده میربانی. میخواستم در اخیر اظهار سپاس امتنان و تشکری بکنیم از بنیاد بیات. واقعا در وقت بسیار ناگوار برای ما کمک‌های بشردوستانه را فراهم ساختن و همچنان وسایل تجهیزات طبی به خاطر بهبود عرضه خدمات صحی برای مریضای بخش سرطان یا کمک کردن که جا داره. از زحمات از او اظهار سپاس امتنان و تشکری میکنیم. کامیاب و موفق باشید. با عزت سر بلند باشید. بخیر باشید. اینجا بخش هیمودیالیز هیمودیالیز کابل یا هم که مربوط به شفاخانه جمهوریت میشه دیگه. دکتر صاحب مهربانی در این قسمت خوب هستین؟ صحتتان خوب است؟ تشکر. زنده باشید. شما خوب هستین؟ سلامت باشه. درست است. یک خود معرفی بکنید. بله، بسم الله الرحمن الرحیم. اسم ما دکتر هارون هاجر، مسئول هیمودیالیز کابل در شفاخانه جمهوریت است.
بسیار تشکر. همین بخش همودیالیز چه امکانات داره که بسیاریا شاید همودیالیز نفهمن که چی است؟ همودیالیز تقریبا له 12 کلونو زیات کېږي چې دلته ایجاد شوی ده. شفاخانې د جمهوریت کې موقعیت ده. دا د هغه مریضانو لپاره چې د هغوی ګردې فعالیت نه لري یا دفعتاً له فعالیت نه لوېدلې وي او یا په دوامدار شکل فعالیت نه لري، او خصوصا هغه مریضان چې هغوی ګردې په فوري شکل له فعالیت نه لوېږي، د عملیات نه وروسته ولادت نه وروسته د هغوی لپاره ډېره حیاتي خبره ده. او هغه مریضان چې هغوی تسمم سوي، تسمم د هغوی دغو مریضان لپاره او هغه مریضان چې دوامدار ډیالایسس ته ضرورت لري، ګردې فعالیت باندې دوباره نه راځي، تبدیل د ګردې ته ضرورت لري، د مریضان لپاره مصنوعي ګرده ده. یعنی بخش همودیالیز مشخص و مربوط به گرده است دیگه، کسی که تکلیف گرده داشته باشه. تنها به گرده هستن. به این مریضا خدمات میکنه روزانه در 24 ساعت تقریبا در حدود 60 الی 90 مریض اینجا مراجعه میکنه از خود مرکز کابل و از تمام ولایات مختلفه، از 34 ولایت مریضای جمعی و اینمی فعالیت‌های مربوط همودیالیز نزدشان انجام میشه. و در غیر از این ما این مراکز تنها در کابل نیست، تقریبا ما در 15 ولایت به سطح زون و به سطح ولایت ها اینمی مراکز داریم و اونجا فعالیت خود میکنه. بسیار تشکر. یعنی اگر قرار باشه گردهشان تبدیل شوه باز چگونه از اینجا برشان داده میشه؟ چه رقم بیشتر گفتید؟ نه، مریضایی که گردهشان میخواد که گرده خود تبدیل بکنن او خب فعلا در چوکات وزارت صحت عامه انجام نمیشه، در کدام شفاخانه البته در پرایوت یا شخصی انجام میشن. مریضایی که گرده خود تبدیل میکنه بازو نیاز به دیالیز نداره، تا که گردهشان فعالیت میکنه و گرده را که تبدیل کنه فعالیتشان مثل که سابق خود نرمال میشه. صحیح، بخیر باشیم. امو کیفیت یا کوالیتی کار دکتر صاحبایی که در اینجا هستن از سابق به تا به همی فعلا دوران فعلی کدام مشکل خو نیست؟ یعنی کیفیت خوب است دکتر صاحبای ما همش لایق هستن ماشاءالله دیگه. بله، کیفیت کار مرکز همودیالیز کابل نه که ما تایید بکنیم، بلکه از طریق تمام مراجع صحت و وزارت صحت عامه تایید شده، در یک معیار و یک استاندارد خاص قرار داره، خدمات میکنه که به معیارات رفرنس و بین‌المللی استوار است. بسیار تشکر، بخیر باشین. بخش شما فعلا فکر میکنم یک تنها همی بخش مانده به جمهوریت، دیگه بخشار شاید انتقال داده باشه. بله، دغه ورځو کې د همودیالیز مرکز تنها دلته قرار لري او اکثره ډپارتمنټونه د شفاخانې جمهوریت چون د شفاخانه اساسي ترمیمیږي او ریفورم کیږي، نو اکثره ډپارتمنټونه له دې ځای انتقال شوي دي. شما مانده تنها از همودیالیز دلته پاتې ده او نور انتقال شوي دي. اینا هم دیگه شاید چند وقت بعد انتقال پیدا کېدلی شي، یو څو ورځې وروسته دا هم انتقال شي. بسیار تشکر. تشکر، زنده باشید. تشکر. خب تشکر از اینکه با ما هستین. اینجا بخش همودیالیز یا هم مریضایی که تکلیف گرده دارن در همینجا بستری هستن. فضای شفاخانه یک فضای فوق العاده ناراحت کننده است. فضایی که کسی کمدل باشه باز دیگه این مریضا رو دیده نمیتونه. من از اون خاطر کوشش کردم که پخشتر آرام آرام گپ بزنم که مریضا را اذیت نکنیم. دکتر صاحب در پالیم است، دکتر صاحب خود یک معرفی بکنید. اسم دکتر عبدالرزاق ابراهیم خیل، در این بخش همودیالیز و نفرولوژی کار میکنم، من بیجا وظیفه ماست. تشکر. من ملامت نکنید که ماسک گرفتم، خب من تا فراموشم شد، ملامت نمیشیم ان شاء الله. نه ان شاء الله چیزی گپی نیست. تشکر. چند سال از در شفاخانه فی وظیفه میکنید؟ والا از خود من تقریبا حدود یک 15 سال میشه که اینجا فای وظیفه میکنم. 15 سال. بله بله. در این بخش همودیالیز یا بخش گرده؟ یک 3 سالش در بخش داخلی عمومی بودم، بعد از او باز در بخش نفرولوژی و گرده کار میکنم. بسیار تشکر. چون تنها در شفاخانه جمهوریت همین بخش همودیالیز مانده، با او خاطر من هم خواستم که با یکی دو تا از مریضای بخش همودیالیز دیدن بکنیم. از همین طرف دکتر صاحب خوب است؟ این مریض تازه آوردن یا از وقت است اینجا؟ نه، تنها من
تصویر من نبید چون از دفتر محدودیت داره. خب تصویرت نیایه؟ خب تصویر دکتر صاحب نیایه. خب خب این مریض ما از مدت چند ماه میشه که دمیجا دیالیز میگیره. خودش هم مسلک ماست. تقریبا 3 سال میشه که این مشکل گرده داره و دیالیز میگیره و خودش هم مسلک ماست. گرداش مشکل پیدا کرده، فعالیت گرداش کم شده دیگه، بدون دیالیز نمیتونه. همین دیالیز است که همین خونه که توسط گرده فیلتر میشه، توسط از این ماشین فیلتر میشه. دکتر صاحب ماشاءالله وضعیتش خوب است، حالا بهتر شده. بهتر است. حالا دیگه کسا که مریض میشه خصوصی دکتر که مریض میشه او رو کی تداوی میکنه که او رو هم دکتر دیگه. والا دکتر هم بشر است دیگه، انسان است، با هر چیز مواجه میشه. دکتر هم مریض میشه، هم به شکل دیگه انسان ها هم اونم مریضی داره، هم مرگ داره دیگه. دکتر خیلی تصویر دکتر صاحب نیست، اما بیایم هم یک کلمه گپ شخ بشنویم چطور خود دکتر صاحب مریض شده. دکتر صاحب خسته نباشی، فقط صدای تصویرت نیست. سلامت باشین، تشکر. دکتر صاحب بزرگوار بهتر میفهمه که ما در طبابت بعضی امراض داریم که علتایش او را میگه آیدیوپاتیک یا خیالی، که متاسفانه یا نظر به کمبود منابع یا هر چی علتا در کشور ما تا هنوز 100% این به وجود نامده که این مریض بیس چرا به تکلیف برشون پیدا شده. دیگه کسایی که تکلیف گرده داره در خارج برشان که اصطلاح میگه که کوایت دت یا مرگ مخفی. مریض تا او وقتی که چکپ خود نکرده باشه اصلا نمیفهمه که این چیست. وقتی که چکپ میکنه به مرحله رسیده که برای از این اعراض پیدا شده، میگه شب گرده درد بودم، تب داشتم، اینی مشکلات، مثل که دکتر صاحب گفت. وقتی که معاینات میکنه میگه گرده های تو کم کار شده. بنان این یک وضعیتی است که تا هنوز خو اما قدر مریضایی را که شما میبینین شاید یک یا دو عوامل اصلیشان معلوم شده باشه، ولی در حدود 90% کسی نمیتونه بگوید که چرا با میان می. چون ما اعضای داریم، اعضای ارادی و غیر ارادی. ما میتونیم ارادی را کنترل کنیم، دست میبینیم دیگه وقتی که قلب و جگر و گرده چون یه اعضای غیر ارادی است در این مشکل پیدا میشه. تا که چکپ نکنیم، شما از این کشور هستیم میفهمید تا که به یک کس اعراض پیدا نشه چکپ خود نمیکنه. دقیقاً اولم فراموش کردم بگویم شفای عاجل برتان میخوایم دکتر صاحب. همین دیگه کسا که مریض میشه آدم او رو دیده میتونه، ولی دکتر صاحب را کسی دیده نمیتونه که مریض باشه. شفای عاجل برات میخوایم دکتر صاحب. چکپ گفتی دکتر صاحب، باور بکن اول خودم از یک سو خو امی توانایی اقتصادی نیست برای مردم ما که چکپ بکنه، ولی گفته خودش چقدر دقیق گفتین که باید اول چکپ شود تا که یک مشکل نداشته باشیم اصلا با دکتر مراجعه نمیکنیم. اما ترس چون وضعیت اقتصادی از یک طرف، خدمات صحی از دیگر طرف که ما به اوسویه که در خارج از کشور داریم، در اینوی کشور به اوسویه نیست، ولی به هر حال این غنیمت است. دکتر صاحب شاهد صحنه است که ما یک وقت هر مریض ما باید به پاکستان میرود به دیالیز، ولی الحمدلله در 34 ولایت در شفاخانه های ولایتی سهولت ایجاد شده. یه از برکت اینمی مردمایی است که وقت به وقت کوشش کرده دیگه منتها ما در کل افغانستان یک فاکولته مشخص برای نفرولوژی نداریم. نفرولوژی کدام بخش از صورت توضیح بدین که بفهم. دکتر صاحب بهتر براتون تشریح خواهد کرد که تنها بخش وظیفوی گرده است. ما که داریم بخش وظیفوی گرده یک چیز دیگه است، در خارج است، در اینجا نیست. دکتر صاحب کوشش کرده در بخش دیالیز آمده مریضا را منظم تداوی میکنه. خب کاش که اگه یک تخصص دیگر مشخص نفرولوژی میگرفت باز مریضای ما به خارج نمیرفت، ولی به این حالت هم باز هزار بار شکر، چون هر پنجشنبه یا تا هفته 2-3 دفعه یک مریض، حتی اینطور مریض هست هر روز دیالیز میشه، 15 روز بعد 10 روز بعد یا هر چند روز بعد که برشان دکتر صاحبا گفته این مریضا سابق میرفتن به پاکستان، به نزدیکترین کشور، چون سهولت ها زیاد بود. ولی
این یک 20 ماشین در اینجا است. دکتر صاحب زحمت میکشه در شفاخانه های ولایتی در هر ولایت ما ماشین داریم چند پایه. بسیار یک سهولت بزرگ است. مرا مردم ملامت نکنه که زیاد گپ زدی. بسیار تشکر دکتر صاحب. درد دکتر صاحب یک طرف مونده، برای ما توضیح میتین. دکتر صاحب را خدا خیر بده که در هر حالت در فکر مردم هستم. بسیار تشکر. سلامت باشید. تشکر. ما خدا کنه ملامت شما نشده باشم، زیاد گپ نزده باشم. دکتر صاحب همین ماشینی که در اینجا هستن، این ماشین کمک دربارش بگوین که من معلوماتم زیاد شه و بیننده. این ماشین همودیالیز است. ماشین جرمنی است به نام فرزنس یاد میشه. مدلش هم 2016 است. این ماشین چند پارت داره. یک پارتش است که خود پمپ ماشین است، یکی مونیتورش است، یکی هم سیستم لاین دوانی یا پایپ دوانی از این ماشین است. همی وظیفه پمپ از این است که مریض که همون خونه که تصفیه نشده از مریض به ماشین انتقال میده و خونه که توسط فیلترهای ماشین تصفیه شده پس به مریض پمپ میکنه. کل وظیفه‌ش همی وظیفه‌ش. ما این چند پارت دمی BTL میگه می پایپاش که خونه از مریض به ماشین، از ماشین به مریض انتقال میده و یک قسمتش به نام دیالایزر است، یک فیلتر است که همی اصلا تمام وظیفه را اینمی دیالایزر یا فیلتر ماشین داره که همی خونه تصفیه میکنه. همو بقایایی که از متابولیسم در بدن انسان تولید میشه و توسط گرده اطراح میشه، چون گرده فعالیت نداره او مواد اضافی یا فضوله اطراح نمیشه، توسط از همین فیلتر ماشین خون مریض تصفیه شده. همو مواد فضولهش یک طرف، مایعات هم اضافی هم از مریض کشیده میشه و خونی که تصفیه شده پس دوباره با مریض پمپ میشه. و همون سیستم مونیتورش هست که همون چیزایی که ما عیار میکنیم دمو با ما دمو اسکرینش معلوم میشه. فقط اگر خلاصه بگیم که امی ماشین همودیالیز یک گرده مصنوعی است، یک وظیفه هم یک گرده را انجام میده. بس تنها از این ماشینا در شفاخانه جمهوریت است یا دیگه جای هم است؟ نه خیر، در ابتدا امی مرکز در شفاخانه جمهوریت فعال شد. بعدا توسط امی پروژه همودیالیز یا تداوی کلیه ها ای را وسعت داد به چند ولایت های بزرگ و بعدا به ولایت های کوچک ای را وسعت داد. فضل خداست که حال در چند ولایت های کشور ما امی ماشین ها فعال است. شکر که هست. دکتر صاحب که اونم یک بخش دیگه هم که تکمیل شوه باز دیگه هیچ نمیره کسی بیرون. یک مشکلاتی که در این عرصه داریم ما، یک مشکلی که قبلا دکتر صاحب یادآوری کرد که تشخیص نمیشه یک تعداد امراض. مثلا ما یک معاینه داریم که به نام بایوپسی میشه، از گرده یک پارچه گوشت گرفته میشه، بازو پاتولوژی میشه، معاینه میشه که علت عدم فعالیت کلیه چی است. چون امکانات ما در کشور نداریم و یک پیوند کلیه هم تا حد در شفاخانه دولتی خود تا بال هم قانونش پاس نشده و در شفاخانه شخصی میشه. دمی دیگه خدا مهربان است که روز به روز به طرف پیشرفت بریم و این امکانات هم در کشور ما انشالله میاد. انشالله بخیر. اینمی بخیر. اینمی سال قبل هم نبود یک مریض 20,000 25,000 افغانی مصرف میکرد، میرفت در کشور همسایه دیالیز میگرفت فصل میآمد. حالا با فضل خداوند همین امکانات به مریضای ما همیجا مهیا شده، همین سهولت‌ها برابر شده. انشالله که بخیر. این 6 ماه بعد این مسئله ریفرم جدید و اصلاحات و نوسازی و بازسازی هم که تکمیل شده بخیر، باز دیگه 100% معیاری میشیم، دل ما جمع میشه دیگه. باز مریضا را بیرون از افغانستان هم نبرن، کال تشویش جگرخونی کل ما در این قسمت است. بسیار تشکر دکتر. زنده باشید، بخیر باشید. مهربانی. کاکای مریض بخش همودیالیز از تکلیف گرده داره، فقط کدام مشکل داره میخوایم که مشکلش بشنویم که بونمو رسیدگی شوه. کاکایم خوب هستی؟ فضل خدا. فعلا صحتت خوب است؟ خوب است فضل خدا. چند روز است که در شفاخانه هستی؟ شفاخانه 2 سال میشه. 2 سال؟ 2 سال ها. تکلیف گرده در 2 سال هیچ خوب نشده؟ هیچ خوب نشده. همین دیالیز میرم امروز بروز ضعیف کرد ما را دیگه. دما دیگه این انرژی هم نمونده، پیسه هم نمونده. ما بسیار مشکلات ما 100%. حالی میگه شفاخانه در برچی میبریم. در برچی که بره هزینه ما 2 چند میشه. ما هزینه نداریم. دور میشه. خانه تان کجاست؟ خانه ما 9 سری کوتل خیرخانه. کوتل خیرخانه در اینجا است. کوتل خیرخانه. یعنی یک دفعه که حالا آمدی اینجا میباشی یا باز چند روز بعد می؟ چرا؟ هفته 2 دفعه می.
هفته 2 دفعه. هفته 2 دفعه. 2 دفعه. خب اگر داشته برچی برای بازراج دور میشه. دور میشه. خب این واقعا مشکل است را دور میشه، مگر اصلاحات در کل میآید اینجا به خاطر که شفاخانه معیاری شوه بخشایش میسازن. این مشکل سر کلگی است، ولی در این قسمت پرسان میکنم ببینیم که چی میگن که به این زودیا انتقال میتنی بخش ایمودیالیزم یا یک بخش مهم است همینجا میمانه. این هنوز معلوم نیست تا فعلا خواست. یک هفته دیگه هم ما رو نوبت داده، تو این نوبتی این هفته رو بگی دیگه خدا مهربان که چی میشه. یک مشکلی پولی ما داریم، اگه شما نشر میکنی صدای ما را در تاجرای ما در افغانای ما و این مردم در کمک شما ضرورت دارن. این هفته 2 دفعه ما میاییم، هفته 2000 روپه 4000 روپه میشه. ما در هفته 4000 مصرف دارم، 1 روپه مایل ندارم. گدایگر شدیم، از او قرض کو، از او قرض کو، از او قرض کو. مشکلات سر همگی توکل به خدا. پیام مردم شنید، تجارای ما کسایی که توان دارن، کسایی که از واسه شرط میشه باید کمک بکنن مردم. ما 100% نیازمند کمک هستیم، با ما کمک شد. توکل ما به خدا. خداوند بخیر زود صحتمندت بسازه. زنده باشی، جور باشی. شفای عاجل میخوایم. زنده باشی، خدا کم نکنید آنها. با عزت عمرتان دراز. بسیار تشکر. خوشبختانه که او گپایی را که تصور میکردیم ما هم به تشویش بودیم که بالاخره اگر ساختمان شفاخانه جمهوریت تخریب شود این بخشای از این چطور میشه و این مردم ما کجا سرگردان، این مریضای خود به کجا ببرن. خوشبختانه که یک چیز نبوده این تشویش ها، او یک چیزی که تصور میکردیم. فقط این ریفورم جدید به خاطر اصلاحات است، این بازسازی و نوسازی هم به خاطر که شفاخانه را میخواین که بازسازی بکنن، نوسازی بکنن، اصلاحات بیاید در تمامی بخشای شفاخانه ملی تخصصی جمهوریت. با او لحاظ چون این 5-6 ماه را در بر میگیره، باز با او خاطر بخشا را انتقال دادن به شفاخانه‌های شخصی تا زمانی که کار اینجا تکمیل میشه، معیاری میشه و همه چیز آماده میشه برای مردم که در خدمت مردم قرار بگیره، برای مردم خدمات عرضه بکنن. تا او زمان این انتقال بخشا به شفاخانه شخصی موقتی است. ممکن مشکلات را برای مردم ما خلق بکنه، اما ناگزیر دیگه به خاطر از اینکه به طرف معیاری شدن بریم. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما شما.